دوستان ارجمند، هموطنان نهایت گرامی، سلام. بازم در حضور شما هستم و با امید صحت و سلامتی شما عزیزان نگاه امشب را آغاز میکنم. در آغاز نگاه امروز، بخش افغانستان در آینه مطبوعات جهان را برای شما آماده کردم. پنجشنبه ششم میزان سال 1402 هجری خورشیدی برابر با 28 ماه سپتامبر سال 2023 میلادی. و اولین تبصره امشب از VOA یا صدای امریکاست. سرپرست نمایندگی افغانستان در سازمان ملل متحد به روز سه‌شنبه 26 ماه میزان پس از آن اسلام آباد را به پالیسی دوگانه متهم کرد که سفیر پاکستان در این سازمان به صورت سریع خواهان به رسمیت شناختن اداره موقت طالبان شد. تنش لفظی میان دیپلمات‌های افغانی و پاکستانی در دقایق آخر نشست شورای امنیت برای بحث پیرامون وضعیت افغانستان پس از آن آغاز شد که منیر اکرم، سفیر پاکستان در ملل متحد، موقف حکومت کشورش را در مورد طالبان افغان بیان کرد. منیر اکرم گفت جامعه بین‌المللی باید به اولویت‌های حکومت موقت افغانستان و اولویت‌های مردم افغانستان جواب بگوید. این اولویت‌ها شامل حمایت مالی کافی، پایان دادن به محدودیت‌های سفر مقامات طالبان به خارج از افغانستان، پایان دادن به تظاهرات، به رسمیت شناختن سیاسی و نمایندگی طالبان در سازمان ملل متحد است. در عکس‌العمل نصیر احمد فایق، سرپرست نمایندگی افغانستان در ملل متحد، بدون این که نام و موقف منیر اکرم را در این سازمان ذکر کند، گفت فقط می‌خواستم به اظهارات شهروند و نماینده پاکستان بگویم که من نماینده افغانستان در این شورا هستم و از غم و اندوه و بدبختی مردم افغانستان که از دخالت کشورهایی که امروز بازی‌های دوگانه را انجام می‌دهند رنج می‌برند پاسخ بدهم. فایق در ادامه بدون ذکر نام پاکستان گفت پاکستان از یک طرف نشان می‌دهد که قربانی تروریسم است و جانب دیگر برای عادی سازی و حمایت از یک گروه تروریستی دیگر در افغانستان لابی می‌کند. پس از آن که فایق در برابر اکرم موضع‌گیری سخت نمود، سفیر پاکستان با آنکه بحث شورای امنیت به پایان رسیده بود، از رئیس جلسه اجازه صحبت خواست و با سرپرست نمایندگی افغانستان در سازمان ملل متحد تاخت و لفاظی نمود. اکرم بدون ذکر نام فایق و موقفش در ملل متحد از شورای امنیت آن سازمان نیز انتقاد کرد و گفت که سرپرست نمایندگی افغانستان نباید در این سازمان اجازه حضور پیدا کند. اکرم گفت نمیخواهم اظهارات این آقا، یعنی آقای فایق را که اعدام میکند از افغانستان نمایندگی میکند، تقدیس کنم. فکر میکنم اعتبارنامه او پرسش برانگیز است. او هیچ حکومتی ندارد و فکر میکنم این یک ناهنجاری است که شورای امنیت او را دعوت میکند تا در این سازمان صحبت کند و نوع نفرت و معلومات نادرست را در برابر این سازمان ارائه نماید. منیر اکرم در ادامه از شورای امنیت ملل متحد خواست تا به این مشکل ناهنجاری سیاسی رسیدگی کند. فایق پس از این مشاجره در صحبت با صدای امریکا منیر اکرم را به تاخت و تاز علیه خودش محکوم کرد و علاوه نمود که او از حمایت طالبان دست نمی کشد و همچنان از اعمال طالبان چشم پوشی می کند و واقعیتها را وارونه جلوه می دهد. فایق پس از این مشاجره در صحبت با صدای امریکا منیر اکرم را به تاخت و تاز علیه خودش، حمایت از طالبان و چشم پوشی از واقعیت‌ها در افغانستان متهم نمود. فایق گفت نمایندگی پاکستان در آغاز سخنرانی خود به دور از عرف دیپلماتیک و به صورت بسیار غیر مسلکی به من توهین کرد و به صورت شخصی به من تاخت و تاز نمود. برخلاف اکثریت اعضای شورای امنیت، او از وضعیت جاری، بحران بشری، تخطی‌های حقوق بشری، نقص حقوق زنان و دختران چشم پوشی کرد و بدون این که واقعیت‌های عینی افغانستان را انعکاس بدهد، تلاش نمود تا وضعیت افغانستان را بسیار مثبت ارائه کند.
و خواستار دادن کرسی ملل متحد به نماینده طالبان شد و مداخله علنی را انجام داد. من هم در چارچوب عرف و آداب دیپلماتیک به جواب آن پرداختم. در گزارش صدای آمریکا آمده است که در برابر طالبان هیچ اپوزیسیونی سیاسی معنادار در داخل و یا خارج از کشور وجود ندارد. فرامین طالبان از سوی هیبت الله یا اجماع شورای عالی در قندهار گرفته می شود و در صورت که اجماع حاصل نشود، هیبت الله به صورت یک جانبه نقش تصمیم گیرنده را بازی می کند. منیر اکرم، سفیر پاکستان در سازمان ملل متحد، با دفاع از طالبان خواستار به رسمیت شناختن این گروه شد. نشست شورای امنیت سازمان ملل متحد در مورد افغانستان با تنش لفظی میان نصیر احمد فایق و منیر اکرم، سفرای افغانستان و پاکستان در این سازمان همراه شد. در این نشست که روز سه‌شنبه 26 سپتامبر سال روان با موضوع بررسی وضعیت افغانستان و با حضور شماره از نمایندگان کشورهای عضو سازمان ملل متحد برگزار شد، اوتنبایو رئیس هیئت معاونیت سازمان ملل متحد در افغانستان یونما نیز حضور داشت. منیر اکرم، سفیر پاکستان در سازمان ملل متحد، در سخنانش در دفاع از رژیم طالبان در افغانستان گفت که در نتیجه تلاش‌های طالبان اقتصاد در این کشور بهبود یافته، امنیت برقرار شده و تجارت در این کشورها رونق گرفته است. سفیر پاکستان بدون اشاره به خشونت‌های گسترده علیه زنان و مردان و کشتار نظامیان دولت پیشین به دست طالبان گفت که تجارت میان افغانستان و همسایه‌های این کشور نیز رونق گرفته است. منیر اکرم، سفیر پاکستان در سازمان ملل متحد، همچنان در مورد نصیر احمد فایق، سرپرست نمایندگی افغانستان در سازمان ملل متحد گفت او فقط از خودش نمایندگی میکند، چون دولتی که او از آن نمایندگی میکرد دیگر وجود ندارد. نصیر احمد فایق در سخنانش در این نشست گفت طالبان با خشونت گسترده علیه زنان و مردان رژیم مبتنی بر ظلم و ستم را در افغانستان برقرار کرده است و همچنین با وضع فرامین سختگیرانه علیه زنان حقوق بشر و قوانین بشر دوستانه بین المللی را نقض کرده است. فایق با هشدار از حضور نزدیک به 20 گروه تروریستی در افغانستان و پیامدهای آن برای همسایه های این کشور گفت طالبان در 2 سال سلطه در افغانستان حدود 15,000 مدرسه دینی با روی کرد افراطی را راه اندازی کردند که می خواهند جوانان این کشور را تندرو تربیت کنند. آقای فایق در یک قسمت دیگر از سخنانش گفت طالبان به تعهدات خود عمل نکرده است و وضعیت حقوق بشر در افغانستان به طور قابل توجه بدتر شده است. او گفت که زنان و دختران افغانستان از حقوق اساسی خود محروم شدند و آزادی های آنها محدود شده است. در خاتمه نصیر احمد فایق از طالبان خواست تا به حقوق زنان و دختران احترام بگذارند و یک حکومت فراگیر تشکیل دهند. او گفت که جامعه جهانی باید به طالبان فشار بیاورد تا به تعهدات خود عمل کند. منیر اکرم در واکنش به سخنان نصیر احمد فایق، سرپرست نمایندگی دائمی افغانستان در سازمان ملل متحد و در دفاع از طالبان گفت که رژیم این گروه علیه داعش مبارزه کرده و همچنین کشت و قاچاق مواد مخدر را کاهش داده است. او خواهان رفع محدودیت سفر برای سران طالبان شد و همچنین از شورای امنیت سازمان ملل متحد خواست که به نصیر احمد فایق اجازه ورود به جلسات این شورا را ندهد. نصیر احمد فایق در پاسخ به منیر اکرم او را به جای سفیر یا نماینده شهروند پاکستان خطاب کرد و گفت منیر اکرم با تروریسم به صورت دوگانه بازی میکند. فایق افزود از یک طرف ادعا میکنید که قربانی تروریسم هستید و از سوی دیگر از یک گروه تروریستی در افغانستان حمایت کرده و جنایت آنان را عادی سازی میکنید. شخص رهبر طالبان تحت تدابیر دقیق امنیتی همچنان دوری از انظار و گوشه‌گیری خود را حفظ کرده است. شورای امنیت سازمان ملل متحد گفته تا کنون هیچ تصویری از او در رسانه ها منتشر نشده است. تنها عکس از سال 2015 در دسترس است. شماره از چهره های طالبان نیز هرگز رهبر خود را ندیدند. رهبر طالبان از زمان بازگشت این گروه به قدرت در آگست سال 2021 میلادی محافظه‌کارتر شده است. گزارش شورای امنیت می گوید شکاف اصلی در رهبری طالبان بین جناهایی است که از پایگاه های قدرت قندهار و کابل نمایندگی می کنند. گروه قندهار عمدتاً متشکل از ملاهای وفادار و نزدیک به هیبت الله است، در حالی که جناح مستقر در کابل و کابینه بیشتر نماینده حقانی ها و فعال در پایتخت هستند. از جمله
سراج الدین حقانی وزیر داخلی حکومت طالبان، ملا محمد یعقوب عمری وزیر دفاع و عده‌ای از رهبران طالبان که شامل لیست سیاه سازمان ملل و ایالات متحده آمریکا هستند. عبدالله قاسق رئیس اداره استخبارات طالبان در همین حال گفته است که عبدالغنی برادر معاون اقتصادی صدارت در کابل از نفوذ کمتری در حکومت برخوردار است. تلاش دارد تا همچنان حمایت ولایت جنوبی را حفظ کند. ملا برادر یکی از بنیانگذاران اولیه جنبش طالبان در قندهار می باشد. در گزارش آمده است که برادر می خواهد روند برسمیت شناختن بین‌المللی حکومت طالبان، آزادسازی دارایی های افغانستان در خارج از کشور و گسترش کمک های خارج را تصویر نماید. در گزارش علاوه شده استکاک توأم با ناامیدی فزاینده در مورد روند تصمیم گیری های اساسی مانند آموزش و کار زنان و تمرکز قدرت در قندهار به وجود آمده است. همزمان گفتم می شود که سراج الدین حقانی امراه با ملا محمد یعقوب در تلاش کسب حمایت بیشتر از سوی شوراهای علما هستند. برخی کشورهای عضو شورای امنیت از محمد یعقوب به عنوان جاگزین معتبر برای رهبری طالبان پس از هبت الله آخوندزاده نام میبرند. همچنان سراج الدین حقانی در تلاش تضمین مشروعیت مذهبی ملا هبت الله توسط علمای مذهبی است که او را فرد نامناسب در رهبری طالبان معرفی میکند. حفظ پیوند قوی با القاعده و طالبان پاکستانی و افزایش خطر تروریسم در منطقه در گزارش تازه شورای امنیت آمده است که ارتباط میان حکومت طالبان و شبکه القاعده و تحریک طالبان پاکستانی یا پی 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 همچنان قوی و به هم پیوسته باقی مانده است. در حکومت طالبان طیفی از گروه های تروریستی آزادی مانور بیشتری دارند و حکومت طالبان به خوبی از آن بهره برداری می کند. گزارش شورای امنیت سازمان ملل متحد اعلام می کند که خطر تروریسم همچنان در افغانستان و هم در منطقه در حال افزایش است، در حالی که طالبان عملیات های متعددی را علیه داعش در افغانستان انجام داده و مدعی از بین بردن این گروه در کشور است. اما در گزارش آمده که طالبان به مفاد توافقنامه آوردن صلح به افغانستان که با آمریکا در دوحه امضا کرد عمل نکرده است. گزارش میگوید نشانه های وجود دارد که القاعده در حال بازسازی توانایی های عملیاتی خود است. تحریک طالبان پاکستانی با حمایت حکومت طالبان حملاتی را در پاکستان انجام میدهد. سخنگویان طالبان بارها ادعای همکاری با القاعده و طالبان پاکستانی را رد کردند. همچنان در پایان گزارش آمده است که گروه داعش چندین تلاش جدی برای ترور سراج الدین حقانی و محمد یعقوب در سال 2022 انجام دادند که بنابر گزارش ها توانسته وارد خانه این دو نفر شوند. افراد کلیدی طالبان همچنان دخیل در تولید و قاچاق مواد مخدر هستند. اخیراً گزارش های از کاهش قابل توجهی تا 80% سطح کشت کوکنار در افغانستان منتشر شده و گزارشگران بی بی سی در بازدید از هلمند، بزرگترین مرکز کشت کوکنار طی دو دهه گذشته نیز این موضوع را تایید کردند. اما گزارش تازه شورای امنیت میگوید که داوری در مورد تأثیر فرمان رهبر طالبان مبنی بر ممنوعیت کشت کوکنار در حال حاضر بسیار زود است. در گزارش علاوه شده که افراد کلیدی طالبان همچنان دخیل در تولید و قاچاق مواد مخدر هستند. شورای امنیت ملی سازمان ملل علاوه میکند حکومت طالبان در تولید درآمد و مدیریت بودجه موفقیت‌های داشته است. گزارش ماهی گذشته بانک جهانی نیز میگوید که نرخ تورم در افغانستان طی ماهای گذشته به طور قابل توجه کاهش یافته و به زیر 2% رسیده است. ثبات نرخ پول ملی و افزایش جمع‌آوری مالیات نیز به عنوان بهبود در شاخص‌های عمده اقتصادی افغانستان یاد شده است. مقامات طالبان هنوز در فهرست تحریم‌های شورای امنیت و آمریکا قرار دارند. در گزارش شورای امنیت علاوه شده که شواهد کمی وجود دارد که نشان دهنده تأثیر اساسی تحریم‌ها بر تصامیم هبت الله باشد. مقامات آمریکایی تاکید می‌کنند که افغانستان تا
تحت تحریم های اقتصادی قرار ندارد، با نم ارسال پول نقد از بانک های خارج به افغانستان طی 2 سال گذشته ادامه داشته است. از جانب همه اطلاع داریم که هر ماه در حدود 150 میلیون دلار کمک نقدی بشردوستانه از جانب ایالات متحده آمریکا به کابل می رسد. گزارش شورای امنیت لغو تحریم ها را توصیه نکرده، با آنکه طالبان بارها بر آن تاکید داشتند. همچنان آمده که در دسترس بودن سلاح مورد نیاز و مواد تجهیزاتی در افغانستان تحریم تسهیلاتی را تضعیف کرده است. شورای امنیت سازمان ملل شماری از مقامات طالبان را در فهرست منع مسافرت‌های خارجی قرار داده. در آگست 2022 معافیت موقتی سفر را به طور کامل لغو کرد. اما در مورد با درخواست معافیت سفر خاص به ویژه به کشورهای منطقه نیز موافقت کرده است. در گزارش آمده است که در رسیدن به درخواست‌های سفر و سفرهای غیر مجاز مقامات طالبان ابراز نگرانی شده است. گزارش داریم از آژانس خبرگزاری جمهور تحت عنوان آیا افغانستان مستعمره جمهوری خلق چین است؟ لابیگری جمهوری مردم چین به نفع طالبان و حتی نمایندگی شرم آور دیپلمات‌های چینایی از طالبان در غیاب آنها در مجامع بین‌المللی از یک حقیقت دیگر نیز پرده برمی‌دارد. آن این که افغانستان عملاً به مستعمره جمهوری خلق چین تبدیل شده و طالبان در قبال دریافت پول با آنها باج می‌دهد. نشریه بلومبرگ هم به کمک‌های خارجی به افغانستان اشاره نموده است. بلومبرگ می‌گوید کمک‌های میلیاردی به افغانستان موجب حفظ ارزش پول افغانی شده. بلومبرگ علاوه می‌کند سرازیر شدن میلیاردها دلار از کمک‌های بشری جامعه جهانی به افغانستان زیر سلطه طالبان سبب حفظ ثبات ارزش پول افغانی شده است. بلومبرگ کمک‌های میلیاردی به افغانستان را چنین وانمود می‌کند که فقط به منظور خاص به آنها اعطا می‌شود و تحت عنوان یا به بهانه کمک‌های بشری در اصل طالبان چرخش حکومت خود را می‌گردانند. گزارش شده که سرازیر شدن میلیاردها دلار از کمک‌های بشری جامعه جهانی به افغانستان زیر سلطه طالبان سبب حفظ ثبات ارزش پول افغانی شده. این نشریه امروز 5 ماه سنبله با نشر گزارش گفت که بلند رفتن بهای پول افغانی در برابر ارزهای خارجی در کشوری مانند افغانستان که مردم آن با یکی از بدترین نقض حقوق بشری از سوی طالبان روبرو هستند غیر عادی است. به نوشته این رسانه افزایش تجارت با کشورهای همسایه همچنان بر حفظ ثبات پول افغانی کمک کرده است. بلومبرگ میگوید که ممنوعیت استفاده از روپیه پاکستانی و دلار آمریکایی از سوی رژیم طالبان در معاملات نیز یکی دیگر از عوامل حفظ ارزش پول افغانی است. این در حالی است که در حال حاضر 1 دلار آمریکایی در بازارهای افغانستان 78 افغانی تبادله می شود. حمایت چینایی ها کشور را به آنان سپردند. آیا افغانستان مستعمره چین است؟ نماینده چین در نشست ویژه شورای امنیت سازمان ملل متحد در مورد افغانستان خواستار رفع تحریم های بانکی بر کشور شد و از امریکا خواست که بدون معطلی دارایی های مسدود شده افغانستان را آزاد کند. او همچنان تاکید ورزید که جامعه جهانی باید گام های عملی تعامل با حکومت طالبان را بردارد. نماینده چین افزود که شورای امنیت سازمان ملل متحد باید بر تحمیل تحریم ها بر مقامات طالبان تجدید نظر یا آن را از نو تنظیم نماید. این در حالی است که هیچ یک از کشورهای عضو سازمان ملل متحد رژیم طالبان را به رسمیت نشناختند و چین نیز ظاهرا از این موضع پیروی میکند. اما موضع گیری های سخنگویان فرستادگان و نمایندگان چین در مجامع بین المللی همواره در همسویی با طالبان قرار داشته است که به گونه اگر به جای نام مقام های چینایی نام مسئولان طالبان را بگذاریم
تصور می شود که این مواضع به طور مستقیم از سوی طالبان ابراز شده است. این مشمئز کننده و به شدت نفرت انگیز است، زیرا به وضاحت نشان می دهد که چین به لابیگر سرسپرده برای مشروعیت رژیم طالبان که یک رژیم نهایت بدنام است تبدیل شده است، چیزی که البته برای دولت پکن امر غیره نیست، زیرا چین همواره از رژیم های سرکوبگر، کودتاهای نظامی علیه دولت های دموکراتیک، دیکتاتورهای بیرحم، اردوهای خونریز و ناقضان بدنام حقوق بشر در سراسر جهان به منظور تامین منافع اقتصادی، سلطه سیاسی و تسلط بر سرنوشت ملت های مستقل استفاده کرده است. با این حال رژیم طالبان تا کنون حتی از سوی نزدیکترین متحدان خود نیز به رسمیت شناختن نشده و حمایت های بی‌دریغ و آشکار چین از این رژیم به معنای تلاش مذبوحانه پکن برای مشروعیت بخشیدن به آن در قبال تامین منافع سرشار اقتصادی و پیشبرد پروژه های سودآور کنشگران چینی در افغانستان است. به این ترتیب برای چین هیچ ارزش بالاتر از تامین منافع اقتصادی و تجاری آن کشور نیست و در صورتی که تامین این منافع نیازمند زیرپا نهادن اصیلترین آرمان ها و خیانت آشکار به حقوق یک ملت اصیل و بی سرنوشت نیز باشد، سران پکن بیدرنگ اقدام خواهند کرد. از جانب دیگر لابیگری چین به نفع طالبان و حتی نمایندگی شرماور دیپلمات‌های چینی از طالبان در غیاب آنها در مجامع بین‌المللی از یک حقیقت دیگر نیز پرده برمی‌دارد، و آن این که افغانستان عملاً به مستعمره چین تبدیل شده و طالبان در قبال دریافت حمایت‌های اقتصادی کشور را به آنان سپرده‌اند. واگذاری ارزان و رایگان معادن سرشار از نفت و طلا و زمرد و لاجورد و مس کشور را به چین و سایر کشورهای حامی رژیم طالبان اقدام ضد ملی است که در قبال دریافت حمایت‌های اندک سیاسی و لفاظی‌های لابیگرانه به طرفداری از این رژیم منفور صورت می‌گیرد. این در حالی است که استخراج و تاراج معادن افغانستان و واگذاری ارزان آن به شرکت‌های چینایی در قبال قراردادهای 10 ساله، حتی واکنش خائن‌ترین چهره سیاسی افغانستان یعنی اشرف غنی فراری را نیز برانگیخته و او نسبت به این اقدام و پیامدهای آن برای حراج سرمایه‌های ملی و تاراج دارایی‌های عامه از جانب چینایی‌ها توسط یک رژیم فاقد مشروعیت داخلی و خارجی هشدار داده است. از جانب شورای مقاومت ملی برای نجات افغانستان نیز اخیراً در بیانیه نسبت به این اعمال رژیم منفور طالبان در زمینه عقد قراردادهای طولانی مدت و ارزان میان طالبان و آن کشور عکس العمل نشان داده و شرکت‌های چینی و همچنان غیر چینی را در زمینه استخراج معدن افغانستان هشدار داده گفته است روزی که ورق برگردد و طالبان سرنگون شوند همه این قراردادهای نامشروع فسخ خواهند شد. با این همه و علی رغم همه این هشدارها، آنچه حالا جریان دارد این است که کشور به سادگی و کام چینایی ها سقوط کرده و افغانستان با رهایی از اشغال امریکا اینک در عمل به مستعمره جمهوری خلق چین تبدیل شده است، چیزی که به دلیل سوابق سیاه و شرم آور چین در همدستی با رژیم های اقتدارگرا و توتالیتر حتی نسبت به سلطه و اشغال مستقیم کشور توسط رامبوهای ناتو و امریکایی خطرناکتر، زیانبارتر و ویرانگرتر است. و در یک گزارش دیگر روزنامه لی پرس منطبعه اتریش خبر می دهد که حزب آزادی اتریش دیدار رسمی برخی اعضای این حزب با امیرخان متقی سرپرست وزارت خارجه طالبان را رد کرده است. کریستیان استوکر منشی این حزب به رسانه های داخلی و خارجی گفته است که این کار اصلا صورت نگرفته. سفر و دیدار برخی اعضای این حزب کاملا شخصی بوده و رهبری حزب در جریان آن قرار ندارد. استوکر اعلام میکند که رهبری حزب از طریق رسانه ها در مورد این سفر آگاه شدند و این یک موضوع کاملا خصوصی است.
او در مورد انگیزه های این سفر ابراز نگرانی کرد و خواستار روشن شدن شرایط این سفر شده است. بر اساس گزارش ها این سفر در اتریش با انتقادهای تند نیز مواجه شده و شماری از منتقدین حزب آزادی این کشور را به پهن کردن فرش سرخ برای طالبان متهم کردند. وزارت خارجه اتریش نیز از سفر اعضای حزب آزادی این کشور ابراز بیخبری کرده، گفته است که آنان نمایندگان اتریش قطعا نیستند. به گفته این وزارت، سیاست اتریش در برابر افغانستان تغییر نکرده و طالبان را به رسمیت نمی‌شناسد. این در حالی است که وزارت خارجه طالبان به روز دوشنبه 3 ماه میزان از دیدار امیرخان متقی سرپرست این وزارت با شماری از اعضای حزب آزادی اتریش در کابل خبر داده بود. این وزارت ادعا می‌کند که فراهم سازی خدمات قنسولی و ایجاد تسهیلات برای حل مشکلات افغان‌ها در بروکسل از موارد گفتگو میان دو طرف بوده است. و حالا می‌پردازیم به تبصره از روزنامه اندپندنت چاپ لندن. اندپندنت در تبصره مبسوط می‌نویسد: پس از سفر سلیمان غنی، روحانی مسلمان بریتانیایی و عضو بنیاد ترست وابسته به پوهنتون سن جورج در جنوب لندن، امراه با چند تن دیگر به افغانستان و دیدار و گفتگوی آنان با مقامات طالبان، اینک کمیسیون بررسی فعالیت مؤسسات خیریه در بریتانیا میگوید که سفر این تیم بررسی خواهد شد. نخستین بار بخش گزارش های تحقیقی شبکه جی بی ان نیوز فاش کرد که سلیمان غنی با تیم همراهش با امیرخان متقی سرپرست وزارت خارجه طالبان و شماری از مقامات این گروه در کابل دیدار و گفتگو کرده است. بنق از این گزارش، سلیمان غنی به شدت تحت تاثیر طالبان قرار گرفته و در مصاحبه با تلویزیون دولتی افغانستان گفته است که حالا حکومت تازه در افغانستان پا گرفته و این کشور در حال پیشرفت است. به این معنا که صلح در آن برقرار شده است. او در این مصاحبه همچنان ادعا کرد که طالبان اشتباهات گذشته خود را در افغانستان حالا رفع کردند. یک عضو دیگر این هیئت نیست در سفر به کابل ادعا نمود که تحریم های جهانی علیه طالبان باید خاتمه یابد. میثم الهداد، روحانی جنجالی عضو این هیئت، گفته است: ما پیام روشنی برای جهان داریم و آن این است که جهان باید با گروه طالبان و مقامات این گروه وارد تعامل شود. سلیمان غنی که در نهاد خیریه ترست یا اعتماد با بیش از 3 میلیون عضو کار میکند، در دیدارش با امیرخان متقی از طالبان تمجید و ستایش کرد. این دیدار در همان زمان نیز جنجال بپا کرد. با این حال، این نخستین باری نیست که سفر هیئت سازمان‌های خیریه خارجی بررسی می‌شود. قبل از این نیز در 2013 گزارش در مورد برگزاری یک برنامه خیریه ولی با سخنرانی‌های افراطی و جنجال برانگیز به نشر رسید. این برنامه خیریه را نیز کمیسیون مالی بررسی کرد و روشن شد که زیر پوششان طرح‌های نیز برای جمع‌آوری پول در کار بوده است. سپس در سال 2021 میلادی فاش شد که این برنامه و مؤسسه خیریه‌ای که بانی آن بود می‌کوشید برای شبکه القاعده در سوریه پول جمع‌آوری کند. در آن زمان مشخص شد که 246 هزار پوند کمک مالی به افراد وابسته به القاعده پرداخت شده است. هرچند این بررسی آخر بررسی رسمی نیست، ولی به کمیسیون مربوط امکان داده است که به صورت همه جانبه همه ابعاد این سفر را بررسی کند و با توجه به گزارش های در مورد حمایت مالی و کمک های انسانی آن را با مقررات برنامه های خیریه تطابق بدهند. سازمان های افراطی که با فشار بیش از حد جهان به منظور جلوگیری از دستیابی به منابع مالی روبه رو شدند، از شیوه های گوناگون به منظور جمع‌آوری کمک استفاده می برند. یک از این شیوه ها استفاده از پوشش ظاهری سازمان های خیریه و کمک رسان به مناطق و مردم محروم و نیازمند در جهان است. قبل از این نیز موارد پرشماری از کمک به شبکه های تروریستی و جهادی زیر نام و پوشش خیریه صورت می گرفت و اینک سفر سلیمان غنی و امراهانش نیز به دلیل احتمال چنین روی کرده ارزیابی و مورد بررسی قرار می گیرد. کمیسیون بررسی فعالیت سازمان های خیریه در بریتانیا در سال 2019 هر گونه خروج وجه نقد را
در چارچوب فعالیت‌های این گونه سازمان‌های خیریه منع کرد. با این حال هواداران و تایید کنندگان گروه‌های افراطی همواره از شیوه‌های مختلف برای انتقال کمک به آنها بهره گرفتند و می‌گیرند. تبصره هم داریم از روزنامه انگلیسی زبان اکسپرس تریبیون. روزنامه اکسپرس تریبیون منتبع اسلام‌آباد نوشته است که هرچند منابع رسمی از جمله وزارت داخلی پاکستان سخنی از برنامه اخراج پناهجویان غیر قانونی افغان به میان نیاوردند، اما منابع آگاه از نهایی شدن این طرح توسط کابینه دولت موقت پاکستان خبر میدهند. در گزارش آمده است در ادامه تنش‌های اسلام‌آباد و کابل بر سر مبارزه با تروریسم و ناامنی‌ها در سرحدات مشترک، دولت پاکستان در یک تصمیم بزرگ سیاسی در صدد اخراج 1,100,000 نفر از پناهجویان افغان است که به طور غیر قانونی در آن کشور مقیم هستند. کابینه دولت موقت پاکستان به مقامات زیربط اجازه داد تا مقدمات بازگرداندن همه پناهجویان غیر قانونی افغان را به کشورشان فراهم کنند و همچنان این تصمیم اسلام آباد به اطلاع هیئت حاکمه موقت در افغانستان نیز رسانیده شده است. منابع پاکستانی گفتند این 1.1 میلیون پناهجوی افغان پاسپورت و مدارک معتبری که با آنها اجازه اقامت در پاکستان را بدهد ندارند. آنها همچنان ادعا میکنند که بیشتر این پناهندگان غیر قانونی در فعالیت‌های ضد دولتی و جنایتکارانه شریک هستند. بنابراین در اولین فرصت به افغانستان باید بازگردانده شوند. اکسپرس تریبیون علاوه می کند از زمان بازگشت طالبان به افغانستان در ماه تابستان سال 2021 میلادی حدود 400,000 تابع افغان به طور غیر قانونی وارد پاکستان شدند. همچنان 700,000 افغانی دیگر شناسایی شدند که به طور غیر قانونی در مناطق مختلف پاکستان زندگی می کنند. بر اساس این گزارش پاکستان از چندین دهه میزبان میلیون ها پناهنده افغان بوده است و در مقطع حتی 5 میلیون مهاجر افغان در پاکستان اقامت داشت. برخی تخمین ها آکی از آن است که هنوز نزدیک به 4 میلیون مهاجر افغان در پاکستان زندگی می کنند. با این حال تعداد افرادی که دارای کارت پناهندگی معتبر هستند طبق سوابق رسمی بسیار کمتر است. سرکوب پناهجویان غیرقانونی افغان از سوی پاکستانی ها در شرایط صورت می گیرد که تنش ها بین دو همسایه بر سر تروریسم از جمله مزله گروه تروریستی تحریک طالبان پاکستان در حال افزایش می باشد. طی هفته های اخیر یک هیئت پاکستانی به ریاست نماینده ویژه این کشور در امور افغانستان و متشکل از برخی مقامات نظامی و امنیتی به کابل سفر کرد و بار دیگر از هیئت حاکمه موقت افغانستان خواست تا برخورد قوی علیه عناصر ضد پاکستانی انجام داده و اجازه ندهند تروریست ها از قلمرو افغانستان علیه همسایگان استفاده کنند. برخی ناظران سیاسی در پاکستان به این باورند که طرح تشدید شده دولت اسلام آباد علیه پناهجویان غیر قانونی افغان ممکن است با بیمیلی طالبان افغان با منظور سرکوب عناصر تحریک طالبان پاکستانی مرتبط باشد. اقدام پاکستان برای اخراج پناهجویان غیر قانونی افغان احتمالاً با عکس العمل طالبان افغان و مهمتر از همه از سوی کمیساری عالی پناهندگان سازمان ملل متحد همراه خواهد بود که مخالف راهبرد بازگرداندن اجباری پناهجویان افغان است. نشریه دل بیست در مقاله می نویسد که طالبان یک پلان مراقبت امنیتی توسط کامره های مداربسته را که ایالات متحده مدت چندین سال روی آن کار کرده بود به دست آوردند. اما نشریه می نویسد برخی کارشناسان نگرانند که امکان دارد از این پلان به منظور تعقیب منتقدان سیاسی استفاده شود. دل بیست در ادامه می نگارد که این پلان ظاهراً از سوی امریکا قبل از خروج از افغانستان در سال 2021 برای حکومت سابق تهیه شده بود. عبدالمتین قانع سخنگوی وزارت داخلی رژیم طالبان به خبرگزاری رویترز گفته است که
حالا در نظر دارند تا از این پلان در یک پروژه ضد تروریسم طالبان استفاده کنند و می افزاید که در حال حاضر روی یک نقشه امنیتی کابل که از سوی کارشناسان تهیه شده کار ادامه دارد و مکمل شدن آن زمانگیر است. خانه علاوه می کند که حالا در واقعیت دو نقشه در اختیار دارند که یکی از سوی امریکا برای حکومت سابق و دیگری از سوی ترکیه تهیه شده است. نشریه می نویسد که این پلان امنیتی از قبل باعث نگرانی فعالان حقوق بشر شده و آنها بیم دارند که امکان دارد از این سیستم به جای هدف قرار دادن دهشت افغانان برای تعقیب منتقدان سیاسی استفاده شود. نشریه ایرو ایشیا ریویو می نویسد که با برگشت طالبان به قدرت در آگست سال 2021 میلادی زنان افغان که نصف نفوس کشور را تشکیل می دهند با دشواری ها، خشونت و شکنجه مواجه شدند. نشریه اعلام می کند که طالبان آزادی فردی و انتخاب زنان وقت چگونگی زندگی آنها را سلب کردند. یورو ایشیا ریویو با ذکر چند نمونه از خشونت طالبان در برابر زنان می نویسد که این روش حضور زنان در جامعه را حذف می کند. نشریه به محدودیت های طالبان بر آموزش و کار دختران و زنان اشاره کرده اعلام می کند که این محدودیت ها به سکتور خدمات صحی نیز گسترش یافته و یک سیستم تبعیض جنسیتی را ایجاد کرده است. یورو ایشیا ریویو به گونه مثال به اعلامیه ماه جولای وزارت صحت عامه رژیم طالبان اشاره می کند که برای امتحان شمولیت در آموزش دوره تخصصی تنها به مردان اجازه داده شده است. یورو ایشیا ریویو در پایان مطلب خود نتیجه گیری می کند که زنان افغان در شرایط مشکل زندگی می کنند و امید هم نیست که این وضعیت در آینده نزدیک بهبود یابد. نشریه اعلام می کند که با توجه به محدودیت های شدید کنونی طالبان، زنان و دختران در سالهای آینده و در مراحل مختلف زندگی خود با مشکلات بیشتری روبرو خواهند شد. و تبصره هم داریم از روزنامه نیمرخ. روزنامه نیمرخ در مورد سازمان ملل و طالبان می نویسد که یکی به نعل می زند و دیگری به میخ. این سازمان نمی تواند یکی به نعل بکوبد و یکی به میخ. دوگانه رفتاری و ریاکاری که از عملکرد فاجعه طالبان در حوزه حقوق بشری به آن توجه می شود و همواره مورد انتقاد قرار می گیرد و هم بر تعامل و عدم انزوای آنها تاکید گردد راه حل نیست. سازمان ملل و طالبان یکی به نعل یکی به میخ. شورای امنیت سازمان ملل در نشست ویژه وضعیت در افغانستان را بررسی کرده است. نماینده ویژه منشی عمومی سازمان ملل تاکید میکند که مشروعیت بین‌المللی بدون مشروعیت داخلی به دست آمدنی نیست. رضا اوتو نبایوا فرستاده ویژه منشی عمومی سازمان ملل متحد در افغانستان گفت مسئله افغانستان جواب آسانی ندارد. و ایران نبود سازمان ملل اخیراً سه گزارش در مورد وضعیت حقوق بشری در افغانستان به صورت مستند منتشر کرده است. نماینده منشی عمومی سازمان ملل اعلام می‌کند یونیما در گزارش خود به موارد زیادی از نقص حقوق بشر اشاره کرده که با وجود دستور رهبری طالبان انجام شده. به عنوان مثال در مورد منع شکنجه و بدرفتاری که ترس و اضطراب ایجاد کرده و مانع مشروعیت داخلی رژیم طالبان شده است. او شورای علمای طالبان را که در تمام 34 ولایت افغانستان ایجاد شده برای حکومتداری و جوابگویی مسئولان محلی مهم می‌خواند. اما گفت نگران هستیم که در شورای علما در ولایت‌های شیعه نشین بامیان و دایکندی عضو شیعه ندارند. همان گونه که در سخنرانی رضا اوتو نبایوا نیز تصریح شده. نشست ویژه شورای امنیت سازمان ملل در مورد بحران افغانستان در حال برگزار شد که طالبان به سرعت در حال بازگشت به سیاست‌های ضد انسانی خود در دهه 90 میلادی هستند. گزارش‌های متعدد سازمان ملل نشان می‌دهد که کشتار، بازداشت، شکنجه، سرکوب و ارعاب و تهدید از سوی طالبان به طور مستمر و سیستماتیک همچنان ادامه دارد و روز به روز گسترش می‌یابد. این گزارش‌ها اگرچه برای ثبت مستندسازی
تمام آمارها با محدودیت روبرو بوده، اما توانستن نشان دهد که در زیر پوست رژیم طالبان چه جنایت‌های فجیع و هولناک ادامه دارد و مخالفان، منتقدان، متهمان و حتی کنشگران بی‌طرف و مردم عادی چطور به گونه سازمان یافته قربانی اپارتاید طالبان و هدف اقدامات بی‌رحمانه آنها قرار می‌گیرند. نکته قابل تأمل دیگر که در سخنرانی رئیس یونیما هم برجسته شده این است که بسیاری از موارد نقض حقوق بشر به دستور مستقیم رهبر طالبان صورت می‌گیرد و این نشان می‌دهد که برخلاف ادعاهای دروغین پیشین طالبان، این اقدامات برآیند رویکردهای انتقام جویانه فرماندهان محلی یا نیروهای سرکش و تندرو طالبان نیست، بلکه سیاست است که از بالا تدوین می شود. نمونه بارز آن حذف علمای شیعه از ترکیب شوراهای علمای ولایات است. در دو ولایت عمدتاً شیعه نشین افغانستان یعنی بامیان و دایکندی هم هیچ عالم شیعه در شوراهای علما عضویت ندارد و این تصمیمی است که شخصاً از سوی ملا هبت الله آخوندزاده رهبر طالبان اتخاذ شده است. این در حالی است که در فقدان شوراهای ملی و محلی در افغانستان، رژیم طالبان شورای علما را تنها جاگزین علمای شیعه نمودند که انتظار می رود این مشکل به تعدیل و اصلاح بیانجامد. این امر نقص فاحش و شرم‌آور حقوق بشر نیست. رهبر طالبان حتی نسبت به حقوق اسلامی شیعیان نیز به اعتنایی کرده و ظاهراً آنها را از دایره اسلام و مسلمانی خارج دانسته است. این بسیار خطرناک و نگران کننده می باشد و در آینده می تواند پیامدهای بسیار زیانبار برای همگرایی مذهبی و همزیستی مسالمت آمیز بین مذاهب اسلامی در افغانستان داشته باشد، زیرا زمینه ساز تکفیر و تفرقه می شود و به طور غیر مستقیم به گروه های تکفیری هم فکر طالبان در زمینه حمله بر اهداف شیعه مشروعیت و مجاوز می دهد. انتظار می رود که سازمان ملل متحد تنها به تدوین گزارش های مستند و برگزاری نشست هایی که در آن چین و دیگران بر تعامل با طالبان تاکید می کنند و یک گام برای دفاع از حقوق مشروع مردم افغانستان برداشته نشود اکتفا نکند، بلکه وضعیت حاد و بحرانی حقوق بشر و فشارهای مضاعفی که بر جامعه شیعه کشور و سایر اقلیت‌های قومی و مذهبی کشور از سوی رژیم حاکم اعمال می‌شود باید عکس عمل و اقدام عملی در پی داشته باشد و هزینه‌های آن بر رژیم طالبان تحمیل شود. لازمه تحقیق این مهم تغییر موضع اصولی سازمان ملل در قبال طالبان و افغانستان است. این سازمان نمیتواند یکی به نل بکوبد و یکی به میخ. دوگانه رفتاری و ریاکاری که هم از عملکرد فاجعه طالبان در حوزه حقوق بشر انتقاد شود و هم بر تعامل و عدم انزوای آنها تاکید گردد، راه حل نیست، زیرا این رویکرد بهترین زمینه برای طالبان است تا خود را قوی کنند، کمک های بیشتری به دست آورند و به مرحله بازگشت ناپذیر از قدرت و سلطه برسند که در آن صورت همه کشورها مجبور شوند آنان را به رسمیت بشناسند. بخش مبصرین، مفسرین و خبرنگاران چی میگویند؟ آخرین بخش نگاه امروز است که سایت رادیو بی بی سی اقتباس شده و به جای سخن روز آن را پیشکش حضورتان میکنیم. مجمع ناظران میگویند، میشنوند، ارزیابی میکنند و آن را منتشر میکنند. این مجمع با انعکاس دیدگاه ها و افکار طیف های گوناگون، چشمانداز متنوع و متوازن از موضوعات مختلف ارائه می کند. انتشار این آرا و نقطه نظرها به معنای تایید آنها از طرف رادیو بی بی سی نیست. برگشت رژیم طالبان در ظاهر به نظر می رسد به ارتقای جایگاه قوم پشتون به عنوان یکی از اقوام مطرح افغانستان منجر شده، واقعیتی که انکار آن حالا مشکل است. البته شاید اقلیت اندک در میان پشتون‌ها اصولاً با شیوه حکومتداری این گروه موافق باشند. یقیناً تعداد زیاد
با دیدگاه و شیوه حکومتداری طالبان مخالفند. این مخالفت در شمار چشمگیر فعال مدنی در بین پشتونها که در ضدیت با رژیم طالبان فعال هستند دیده می شود. ضمناً کم نیستند اعضای این قوم که از عملکرد طالبان آسیب ها دیدند. از این جمله می توان کشتار انتقام جویانه سربازهای پیشین اردو و به ویژه سرکوب تعداد بیشمار به بهانه تعلق به داعش از طرف رژیم طالبان در ولایت مشرقی نام گرفته شود که به همین موارد خلاصه نمی شود. ضمناً تعلق قومی یک گروه با کلیت یک هویت مقارن و یکی دانستن اغراق آمیز و میقن غیر اخلاقی می باشد که به تبعیض زبانی و مذهبی هم دامن می زند. بانک بایست هویت قوم پشتون را از گروه طالبان کاملا مجزا دانست، اما رژیم این گروه در این دو سال نشان داد که در تعهدش به پشتون بودن بیشتر پابند است. طلبه ها در مدارس در شهر قندهار مقر هیبت الله آخوندزاده رهبر طالبان، شورای امنیت سازمان ملل. طالبان به سیاست های پشتون محور و استبدادی دوره اول خود برگشتند. رهبران طالبان در حال نماز عید فطر در ارگ کابل پیام عید فطر اشرف غنی، رهبران طالبان به سرمدترین افراد تبدیل شدن، بازگشت طالبان به قدرت و سقوط دولت افغانستان در ماه آگست 2022، آیا حکومت طالبان در دو سال گذشته در تامین امنیت و بهبود اقتصاد موفق بود؟ سربازان طالبان آیا رهبران جهان باید گفتگو با طالبان را آغاز کنند؟ نحوه حکومتداری این رژیم نشان می‌دهد که انگیزه قومی از عمده‌ترین عوامل رویکرد آن به قدرت است و شاید هم تراز با برداشت‌های اعتقادی این گروه در سیاست‌های آن نقش بازی کند. اعضای رژیم این گروه تقریبا همه از یک قومند و بیشتر رده‌های پایینی این رژیم به شمول والی‌ها، فرماندهان و تیم‌های نظامی نیز مربوط به این قوم است. جابجایی اجباری با حمایت افراد رژیم در برخی ولایات نیز تا حال اغلب رنگ قومی داشته است. در تاریخ افغانستان کمتر شاهد انحصار قدرت سیاسی به این شدت بوده ایم. در نظام‌های شاهی و جمهوری در قرن بیستم، برغم این که اکثر زعمای افغانستان پشتون بودند و جدگیری قدرت سیاسی بیشتر رنگ قومی داشت، بطن قدرت سیاسی از کثرت، عدم تجانس و انعطاف پذیری در میزان‌های مختلف برخوردار بود. رژیم کنونی از چنین ویژگی‌های عمدتاً کاملاً بی‌بهره است. در رویکرد آن نه تنها هویت قومی بلکه رقابت‌های درون قومی و قبیله‌ای نیز به چشم می‌خورد. احتمالاً در این ویژگی رژیم کنونی تنها با رژیم قبلی طالبان در دهه 1990 قابل مقایسه می‌باشد. رژیم کنونی در سویه‌های مشابه نظام‌های فاشیستی در نحوه رویکرد سیاسی آن برخی ویژگی‌ها را نشان می‌دهد، مثل تبعیض گروهی با جلوه‌های آشکار و پنهان، تمرکز گرایی، مفرط قدرت سیاسی، عدم تحمل دیدگاه مخالف، استعداد جنایت پیشگی خودسر. اعضای رژیم برای حفظ آن و ماموریت ایدئولوژیک به منظور نیل بقایت تمامیت گرا. برخی پیامدهای این رژیم متوجه قوم پشتون خواهد شد که تا جای زیاده برمیگردد به ماهیت انحصاری قدرت در شکل کنونی آن و محرومیت سایر اقوام در قدرت سیاسی. آسیب‌های مشروط‌تر رژیم مثل محرومیت دختران از آموزش، محرومیت همه از آموزش بهینه و معاصر، رکود اقتصادی و آسیب‌های فیزیکی و روحی ماهیت جمعی دارند و همه را متاثر می‌سازند. اما از یک جهت انحصار قدرت به عکس العمل‌های در داخل و بیرون از طرف سایر اقوام شکل بخشیده که اهمیت آن فراتر از اهداف مقطعی است که نباید آن را دست کم گرفت. برای مقایسه در دهه 1980 در ضدیت با اشغال افغانستان از طرف اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی وقت عکس العمل مشابه شکل گرفت. این حرکت‌ها به نسل از چهره‌های سیاسی فرصت رشد فراهم کرد که تعداد زیادی در میان آنها پشتون بودند، به شمول چهره های مطرح مثل زلمه خلیلزاد، اشرف غنی، انوارالحق احدی، علی احمد جلالی، هدایت امین ارسلا، رحیم وردک، کریم خرم و حامد کرزی.
فعالیت سیاسی به ویژه در بیرون کشور به اینها مزیت‌های فراوانی در پی داشت. گشایش در جهان بینی، تبحر در بیان و تأمین رابطه از توانایی‌های بود که اینها فراگیری آن را تا جای مدیون درگیری در فعالیت‌های سیاسی این دوره بودند. این توانایی‌ها کمک کرد بعداً در جهت‌دهی سیاست افغانستان در تعامل با جهان نقش حیاتی بازی کنند. در دوره پسابون، یعنی کنفرانس بن سال 2001 میلادی، بیشتر کم اقبالی اتحاد شمال یعنی جبهه متحد ضد طالبان در کسب دولت مطلوبش و بعداً تغییر ساختاری در حکومت در قوانین تا جای برمیگشت و نداشتن روابط و توان تأمین چنین روابط برای رسیدن به اهداف آن. این گونه روابط برای روایت سازی و ایجاد روندهای بزرگتر سیاسی پیرامون یک کشور نقش نامرئی اما مهم بازی میکند. نسل دیگری حالا عکس العمل در برابر رژیم طالبان را سازماندهی میکند که در رهبری آن بیشتر اقوام دیگر حضور دارند. شور و انگیزه مبارزه حالا شاید بر رشد سیاسی عمدتاً اعضای سایر اقوام در سویه بزرگتر فرصت فراهم کند. افزون بر این، ماهیت آشکار انحصاری رژیم به اعضای سایر اقوام کمک کرده در رسانه‌ها و سازمان‌های جهانی مخاطب کسب کنند. چون این روند برای اعضای این اقوام فرصت می‌دهد تا یاد بگیرند چگونه روایت‌های مسلط پیرامون افغانستان را به سمت دلخواهشان هدایت کنند. از منظر جهانی، فرصت‌های کنونی به سود جایگاه سیاسی اقوام دیگر به شمول چیزفهم‌های قوم پشتون رقم خورده است. شاید بیشتر از قبل و برای اولین بار کشورها و نهادهای دخیل در امور افغانستان به واقعیت‌های قومی آن کشور حساسیت نشان بدهند و به نفع حکومت همشمول حرف می‌زنند. قبلا حساسیت‌ها و نگرانی‌ها در این زمینه از طرف بیرونی‌ها اغلب برای حفظ مصلحت‌های سیاسی چندان جدی گرفته نمی‌شد که حالا در حال دگرگونی است. از پیامدهای دیگر نحوه انحصاری قدرت رژیم طالبان به پشتون‌ها خلاف تصور احتمالاً ضعف تدریجی زبان پشتو خواهد بود. این گمان این که آمدن این گروه احتمالاً برای رشد این زمان کمک خواهد کرد تا جای زیاد گمراه کننده می باشد. کمیت در کاربرد که احتمالاً با برگشت این گروه به قدرت افزایش یافته با رشد این زمان یکسان نیست. بستر مناسب اقتصادی و تعامل یک زبان با دانش و فن امروزی برای رشد آن مهم است. چون این بستر در اختیار زبان پشتوی تحت سلطه رژیم منفور طالبان چندان قابل تصور نیست. به ویژه سرکوب رسانه‌های آزاد این زبان را یک ابزار مهم برای رشد آن محروم ساخته است. این ابزار در دوره جمهوریت توسعه چشمگیری یافت. تأثیر رژیم طالبان بنا به ماموریت انحصاری و ایدئولوژیک آن اغلب بگرنگ سازی نفوس معطوف است. چون روند در رژیم‌های تمامیت‌گرای مشابه اغلب به رکود فرهنگی و عدم خلاقیت جامعه منجر گشته است. هرچند فارسی زبانان، ترک تبارها و اقلیت‌های فرهنگی هم از این رژیم، از این منظر آسیب فراوان دیدند، اما توان فرهنگی در بیرون کشور و همسایگی با ایران و ازبکستان حداقل در تداوم و رشد فرهنگ و زبان فارسی و دری و ترک تبارها کمک خواهد کرد. امکانی که زبان پشتو با آمدن رژیم طالبان از آن محروم گشتند. به جای ارتقا در دراز مدت فاصله گرفتن این زبان از ارتباط امروزی مهملتر است. اینها تنها آسیب‌هایی نیستند که متوجه پشتون‌ها خواهند شد. این امکان نیز وجود دارد که رژیم طالبان با تغییر بنیادین در رویکرد سیاسی به حکومت فرصت دهد که برخی از توان سیاسی سایر اقوام را در خود جذب کند که از تمرکز فعالیت آن در بیرون و فرصت‌هایی که این فعالیت فراهم می‌کند فاصله بگیرد. آوردن رفاه اقتصادی و رشد فرهنگی جامعه اولتر از همه با تساوی جنسیتی میتواند رویکرد اصلاحی دیگری باشد که در بالا بردن سطح فرهنگی جامعه به شمول زبانهای رسمی آن کمک کند. دوستان ارجمند، هموطنان نهایت گرامی، از حوصله‌مندیتان یک جان سپاس میکنیم و حالا میرسیم به پایان برنامه نگاه امروز. تا نگاهی دیگر در یک روز دیگر، همه شما را به خدا سپرده، لحظات خوش و آرامی را برایتان
آرزو میکنم.